سلام، خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از کانال دارکنل. من علی ام و در این ویدیو در خدمت شما هستم. خب بچه‌ها، امروز اومدیم که ادامه دوره شبکه برای هکرها رو بگیم و امیدوارم که مطالب مفیدی رو تا اینجا گفته باشیم و ادامه حتما مطالب بهتری بهتون میگیم و تا الان فقط یه درک کلی بهتون دادیم و مطالبی که گفته شده 100% هر کدومش تخصصی تر توضیح میدیم و آره دیگه. خب هر چه زودتر بریم سراغ این جلسه قراره درباره سخت افزارها با هم حرف بزنیم و آره و زیاد معطلتون نمی‌کنم، هر چه زودتر بریم سراغ ویدیو. خب بچه‌ها، اولین سخت افزاری که ما می‌خوایم درباره‌اش حرف بزنیم هابه و اصولاً اولین سخت افزاری بوده که مثلا برای انتقال برای شبکه کردن اومده. خب هاب چیه؟ هاب همونطور که می‌بینید چند تا یه دونه مثلا این دستگاهشه و چند تا پورت داره که هر کدوم از این پورت‌ها با کابل به یه دونه کامپیوتر یا سیستم، اینجا مثلا پرینتر داریم، اینجا کامپیوتر داریم یا سرور داریم، در کل فرقی نداره، وصل میشه. و برای چه کاری استفاده میشه؟ برای خب مثلا انتقال داده ها استفاده میشه دیگه. و مثلا وقتی میخواستن داده ها رو به هم انتقال بدن با استفاده از هاب این کارو میکردن. ولی خب هاب یه مشکلی داشت، هم از لحاظ امنیتی هم از لحاظ کلا کارایی. اینکه هاب مثلا این همونطور که دارین توی تصویر میبینید، این کامپیوتر اولی میاد یه دونه پیام بفرسته. خب و وقتی پیامو به هاب میفرسته که برای بقیه ارسال شه، برای همه ارسال میشه. یعنی تو نمیتونستی مشخص کنی که مثلا من میخوام این پیامو فقط برای این کامپیوتر اینجا بفرستم و هاب اینو نمیفهمید و برای همه عملا میفرستاد. خب این امنیت شبکه رو میاره پایین، چون ممکنه مثلا یک پیام خیلی مهمی رو بخوای به مثلا مدیر شبکه بدی و بقیه نباید درباره اون بفهمم، ولی هاب خب نفهم بود و برای همه میفرستاد این پیامو و این مشکلش بود. و یه مشکل خیلی بزرگی هم که داشت پهنای باند هاب بود و اگه مثلا این کامپیوتر میومد به این کامپیوتر اینجا پیام بفرسته و این کامپیوتر هم میومد مثلا به این کامپیوتر اینجا پیام بفرسته، این دوتا پیام با هم تداخل داشتن و کالیژن دومین به وجود می اومد که اینجا نوشتمش، یعنی همون محدوده برخورد، و عملا هاب از کار می افتاد و دیگه کار نمی کرد. به همین دلیل حالا الان هاب اصولا نباید استفاده شه و استفاده هم نمیشه. اگه جایی دیدید دیگه استفاده میشه بدون دیگه خیلی داغونه و به همین دلیل اومدن سویچ رو راه اندازی کردن و سویچ رو معرفی کردن. سویچ مکانیزم بهتری داره از هاب و اگه سویچ حالا شکلش مثلا این مدلیه، بریم یه سرچ هم بزنیم درباره سویچ. و یه چیزی هم بگم، توی مثلا خب ساختارهای شبکه که میخوان سویچ رو نشون بدن، این نماد سویچه و اگه همچین چیزی رو دیدین یعنی منظورشون همون سویچه. خب یه دونه سویچ سرچ بزنیم و شما با شکلش هم آشنا بشین. خب سویچ نتورک بزنیم که با نینتندو سویچ اشتباه نگیرتش. خب همونطور که میبینید اینا انواع سویچ ها هستن که خب مثلا مارک های معروفی داریم مثل سیسکو، یکی از معروف ترین مارک ها هست که سخت افزارها رو درست میکنه. میبینید کلی پورت داره و به همه اینا کامپیوتر وصل میشه و آره. خب بریم دوباره داخل اسلایدمون. خب حالا سویچ چطوری بود مکانیزمش؟ سویچ برعکس هاب از مک آدرس پشتیبانی میکرد. یعنی چی؟ یعنی میومد آدرس فیزیکی کامپیوتر شما رو تو خودش ذخیره میکرد و وقتی یه کامپیوتر میخواست به یه کامپیوتر دیگه ارتباط یعنی پیامی بفرسته، میومد میدید کامپیوتر مقصد مک آدرسش چیه و برای همون فقط میفرستاد و دیگه برای همه نمیفرستاد. اوکی، یه همچین حالتی داشت. و حالا بریم اسلاید بعدی رو نگاه کنیم. مثلا اینجا من یه سویچ دارم و 3 تا از پورتاش فعاله، یعنی 3 تا از پورتاش به 3 تا کامپیوتر وصله. حالا 3 تا سیستم وصله، میتونه اینجا پرینتر باشه، کامپیوتر باشه، لپتاپ باشه، سرور باشه یا هر چیزی. و هر کدوم از این سیستم‌های من یه دونه مک دارن. حالا با ساختار مک اصولا آشنا شدین که 6 تا بخش داره، ولی حالا برای سادگی ما اینجا گذاشتیم مک A، مک B و مک C. هر کدوم از اینا یه مکی هن. خب و سویچ میاد داخل خودش یه حافظه‌ای داره و مک تیبل، یه جدولی داره به نام مک تیبل و میاد اونجا مک کامپیوترها رو ذخیره میکنه. برای چی به کار میاد؟ و همونطور که میبینید مک تیبلش این مدلیه. میگه پورت 1 من کامپیوتری با مک A روش فعاله، پورت 2 من
پورت 2 من کامپیوتری با مک B فعال روش و مک 3 من کامپیوتری با مک C فعال روش و مک مثلا پورت 4 به هر کدوم بچه‌ها از اینا میگن یه پورت، یا ایترنت هم بهشون میگن، یا اینترفیس. اینا هر کدوم شنیدین منظورشون همینه. و مثلا پورت 4 من هیچی بهش وصل نیست و اصولا اینجا مثلا ننوشتیم ما. خب بچه‌ها مک مثلا کامپیوتر من با مک A میخواد پیام بفرسته به کامپیوتری با مک C. خب این پیام میفرسته برای سویچ و سویچ نگاه میکنه میگه خب چه کامپیوتری با مک C روی چه پورت از منه. میگه نگاه کنین، میاد داخل مک تیبلش چک میکنه، میگه خب کامپیوتری با مک C روی پورت 3 منه، پس من پیام اینو میفرستم روی پورت 3 و اینجوری دیگه الان کامپیوتری با مک B دیگه پیامو دریافت نمیکنه و امنیت ما خیلی رفت بالاتر و اینکه کالیژن دومین هم اینجا به وجود نمیاد. چرا به وجود نمیاد؟ چون اگه سویچ ببینید که تصویر رو براتون کشیدم، هر کدوم از این پورت ها با پورت دیگه یه فضای پهنای باند اختصاصی خودشونو دارن و وقتی مثلا این به این پیام میفرسته و این مثلا به این میاد پیام میفرسته، اصلا کالیژن دومین به وجود نمیاد، چون هر کدوم از اینا از یه دونه لینک ارتباطی برای هم پیام میفرستن، هر کدوم یه پهنای باند اختصاصی خودشونو دارن و هیچ موقع کالیژن دومین به وجود نمیاد توی سویچ. اوکی، حالا مثلا خب سویچ ما همونطور که میبینید این سویچ من چند تا مثلا اینترفیس داره، چند تا پورت داره، 1 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا پورت داره. خب و مثلا شاید من بیشتر از 5 تا کامپیوتر توی شبکه‌ام داشته باشم، توی شبکه داخلیم داشته باشم. اون موقع باید چی کار کنم؟ اون موقع ما میتونیم سویچ‌ها رو به هم وصل کنیم. من که اسلاید بعدی رو براتون بیارم، همونطور که می‌بینید الان ما 2 تا سویچ استفاده کردیم. چرا؟ چون کامپیوترامون زیاد بودن. و اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا بچه‌ها همونطور که میدونید که گفتم سویچ‌ها یک جدولی دارن به نام مک تیبل و مک کامپیوترها به همراه پورتی که بهش وصلن و داخلش ذخیره میکنن. اینجا سویچ ها وقتی به هم وصل میشن میان چیکار میکنن؟ میان مک تیبل های همو به اشتراک میذارن، یعنی سویچ 1 من به مک تیبل سویچ 2 منم وصله و میدونه چه مک تیبلی داره و من همینطور برعکس سویچ 2 میدونه سویچ 1 چه مک تیبلی داره و دسترسی داره بهش. و همونطور که میبینید الان مک تیبل این سویچ من مک تیبل سویچ 2 رو هم داخلش داره. همونطور که میبینید مثلا این کامپیوتر با مک A میخواد به کامپیوتر با مک Z پیام بفرسته. خب اینو میفرسته برای سویچ اول چک میکنه، میگه مک Z من کجای؟ رو پورت 2. رو پورت 2 کدوم سویچه؟ سویچ 2. پس پیامو میفرسته برای سویچ 2 دوباره نگاه میکنه، میگه مک Z من رو کدوم پورتمه؟ مک Z من روی پورت 2 و برای این میفرسته به همین سادگی. و عملا سویچ ها خب یکی از پورتاشون همونطور که میبینید با بقیه پورت‌ها فرق داره و سرعت انتقال بیشتری هم داره. اون پورت برای اینه که سویچ‌ها رو به هم وصل کنید و آره همونطور که میبینید تو تصویرم خب این پورتش فرق داره با بقیه پورت‌ها و این گونه مک تیبل همو در اختیار هم قرار میدن و سویچ‌ها میتونن پیامو مثلا برای یه سویچ دیگه بفرستن که اون بفرسته برای کامپیوتر مورد نظر. اوکی، این از این. و خب تا اینجا فهمیدید که سویچ با مک کار میکنه. پس اصولا سویچ روی کدوم لایه داره کار میکنه؟ سویچ داره روی لایه 2 کار میکنه که همون لایه دیتا لینک یا اترنت منه. که چرا اونجا داره کار میکنه؟ چون سویچ تا مک آدرس رو پشتیبانی میکنه و از اون بالاتر یعنی آی پی رو پشتیبانی نمیکنه. پس روی لایه 2 داره کار میکنه سویچ من. ولی ما سویچ هایی هم داریم که با آی پی هم کار میکنن و روی لایه 3 هم کار میکنن. حالا ما بحثمون اونا نیستن و اصل سویچ همینه و حالا همچین سویچ ها هم وجود دارن که با آی پی کار کنن، ولی خب در کل ما بحثمون اینه. خب بچه حالا میریم سراغ روتر. و اول که ساختار روتر رو بدونید، هر جا روتر اومد همچین شکلی رو دیدید منظورشون روتر. اوکی، روتر ما چیه؟ روتر ما بچه‌ها وظیفش اینه که پیام ها رو ارسال کنه، یعنی عملا مسیریابی پیام رو انجام میده. من یه پیام مثلا میخوام بفرستم به گوگل.
خب این چطوری باید ارسال شه؟ روتر میاد این کار رو برای من انجام میده و این پیام رو به گوگل میفرسته. حالا خودش طبق الگوریتمایی که داره میفهمه که باید از کدوم مسیر بره تا به گوگل برسه. اوکی، این یه همچین حالتیه و روتر من روی لایه آی پیم کار میکنه، لایه نتورکم روی لایه سم کار میکنه و همونطوری که میدونید نه دیگه و بدونید چون لایه 3 با آی پی کار میکنه پس روترم با آی پی کار میکنه. و آره و بچه‌ها این روترها الزاما سخت افزاری نیستن و میتونن به صورت نرم افزاری هم وجود داشته باشن و کارشون رو انجام بدن. خب بچه‌ها حالا مثلا یه کامپیوتر میخواد یه پکیتی رو برای کامپیوتری با مثلا آی پی فلان بفرسته، چه کسی این کار رو انجام میده؟ روتر میاد این کار رو انجام میده. حالا بریم اسلاید بعدی رو یه نگاهی بهتون بندازیم. البته بگم بچه‌ها ما اینجا روتر رو نشون دادیم که روتر سیسکوه و میدونین همچین پورتی داره و اصولا روتر دیگه با آی پی کار میکنه دیگه و مودمایی هم که شما تو خونه دارین که اکثرا داریم دیگه اونم با آی پی بچه‌ها کار میکنه و همون روتر حساب میشه. اوکی، حالا چرا گفتم با آی پی داره کار میکنه اصلا میدونستین، نمیدونم اضافه گفتم، ولی در کل اون مودمای ما خودشون یه دونه روتر هم محسوب میشن، اولا سویچ هم بعضی موقع محسوب میشن. اوکی، مودمای ما پس یه نوع روترن در اصل. خب حالا روتر من اینجوریه که من گفتم با آی پی کار میکنه دیگه. روتر من میتونه چند تا شبکه رو به هم چند تا شبکه رو یعنی چه چیزایی به روتر وصل میشن، شبکه ها به روتر وصل میشن، اینجوری بگم بهتره. اگه همونطور که توی اسلاید قبل دیدید کامپیوترها به سویچ وصل میشدن، سویچ چه چیزایی بهش وصل میشد؟ کامپیوترها بهش وصل میشدن، ولی روتر اینجوری نیست، شبکه ها بهش وصل میشن. همونطور که توی تصویر میبینید الان این شبکه منه، مثلا این شبکه شرکت بانک ملت، اوکی، که این کامپیوترها با سویچ به هم وصل شدن و با هم میتونن ارتباط برقرار کنن. این برم شبکه مثلا بانک مثلا ملیه، این بر ملت، این بر شبکه بانک ملیه و این دوتا یعنی این سویچ و این سویچ به روتر وصل شدن و این روتر من الان به دو تا شبکه وصله و عملا این میتونه برای این پیام بفرسته. چرا؟ چون با استفاده از روتر میاد آی پی اینو میزنه و روتر میاد این عملو انجام میده. و اگه حالا بیشتر بخوام توضیح بدم، ما یه مفهومی داریم توی روتر به نام به نام لگ که بذاریم بهتون بگم. مثلا به اسلاید قبلی، خب این روتر من همونطور که می‌بینید پورتاش همه خالیه، اون پورتایش که به کامپیوتر وصله و داره استفاده میشه بهش میگن لگ. پس عملا به پورت های فعال روتر میگن لگ. حالا پورت چیز درست نیست، اینترفیس های فعال روتر میگن یه دونه لگ. مثلا این روتر من چند تا لگ داره؟ هیچی لگ نداره. این روتر من چند تا لگ داره؟ 2 تا لگ داره، 2 تا اینترفیس فعال داره، یعنی 2 تا به شبکه، 2 تا از پورتاش به شبکه وصلن. اوکی، و خب همونطور که میبینید هر کدوم از این لگا یه رنج آی پی دارن. اوکی، و عملا اینم صفره و این اصولا باید صفر باشه، چون عملا این مشخص نمیکنه چه کامپیوتری به روتر وصله، این مشخص میکنه چه شبکه‌ای به روتر وصله و رنج آی پی این شبکه من مثلا اینه 192.168.120.0 و /24 که این سابنتینگشه. حالا بعداً بهتون سابنتینگ رو توی مبحثی که قرار آی پی رو به صورت چی میگن؟ حالا همون مختصر که نه، به طور کامل میخوام آی پی رو درس بدم، همونجا بهتون اینو میگم. اوکی، این از این. و همونطور که میبینید باز لگ دیگه‌اش رنج آی پی 192.168.1.0 و همونطور که میبینید این رنج آی پی ها با هم فرق دارن. چرا؟ چون اصلا 2 تا شبکه مجزا از هم هستن و این گونه. و خب این روتر من مثل سویچ من یه دونه تیبل داره، اما اسمش روتینگ تیبله و همونطور که توی تصویر حالا قبل میبینید این 2 تا لگ داره دیگه، 2 تا پورت فعال داره و این روتینگ تیبل همین قبلیه است که میگه پورت 1 من همچین شبکه‌ای بهش وصله و پورت 2 من همچین شبکه‌ای بهش وصله. یعنی اگه از جای پکت اومد و گفت من میخوام مثلا به کامپیوتری با بذارید من یه دونه مثلا یه پکت میخواد برای مثلا مثلا به کامپیوتر 192.168.120. مثلا 5 /24 ارسال بشه. یه پکت اومده میخواد برای این کامپیوتر ارسال بشه، روتر میاد چک میکنه، میگه خب این که
میگه کدوم کامپیوتر، منظورش کدوم کامپیوتر. این میشه، این بخش میشه آدرس شبکه من. خب میگه خب این آدرس شبکه من رو کدوم پورتم قرار داره؟ همونطور که میبینید خب رو این پورت قرار داره و میاد پیامو برای این پورتش میفرسته، پکت رو برای این پورتش میفرسته و اونجا باز با مک چک میشه و با استفاده از مک چک میشه، چون توی پکت هم مک مقصد هست هم آی پی مقصد هست و با مک چک میشه که برای کدوم، یعنی عملا اینجا که میفرسته میاد برای سوئیچ و سوئیچ میگه خب حالا این پیام میخواد برای مک فلان بره. خب مک فلان کدوم پورت هست؟ مثلا رو پورت 2 منه و پورت 2 من مک بی داره و مکاش با هم اوکی و برای این میفرسته. اوکی، یه همچین حالتیه و عملا اگه مثلا باز این مثلا 1 باشه، خب این میگه برای کدوم پورت هم باید بفرستم این پکت رو؟ برای پورت 2 باید بفرستم و این از این. و بچه روترها هم به هم وصل میشن و میتونن تیبل های همو در، یعنی اشتراک گذاری میکنن تیبل های همو و میتونن ببینن و عملا دقیقا مثل سوئیچه، فقط اینکه با آی پی کار میکنن. خب ما یه مبحث دیگه ای داریم به نام اینکه هاپ کانت. خب و اون اینه که مثلا من میخوام به گوگل پکت بفرستم. خب این پکت من ممکنه از چند تا روتر رد بشه، یعنی این روتر برای اون روتر بفرسته، اون روتر برای اون روتر بفرسته، اون روتر بفرسته برای گوگل. از این تعداد روترایی که پکت من ازشون رد شده رو بهش میگن هاپ کانت. مثلا الان من میخوام به گوگل بفرستم، از 3 تا روتر رد میشه. هاپ کانت من چنده؟ 3. این نشون میده که روتر من از چند تا پکت من از چند تا روتر رد شده و این از این. و خب ما یه دونه مبحث دیگه داریم به نام دیفالت گیتوی که عملا میشه روتر شبکه ما. شبکه ما همونطور که توی تصویر قبل ببینیم این شبکه ما دیگه. خب من بخوام از شبکم بیام بیرون به یه دونه روتر میرسم، این روتر میشه دیفالت گیتوی شبکه من. اوکی، شما مثلا مودمتون رو دارین استفاده میکنین، تو گوشیتون دارین خب پکت میفرستین، مثلا تو این گوشیتون برای اون گوشی دیگه پکت میفرستین، همتون داخل یه شبکه این. ولی وقتی میخواین به بیرون، به گوگل شبکه، به بیرون شبکه یعنی گوگل مثلا پکت بفرستین، این میاد به روترتون میرسه که همون مودمتون میشه و اون مودمتون میشه دیفالت گیتوی من، دیفالت گیتوی شما، یعنی اینکه دروازه ورودی شما. اولا پکتی بخواد از بیرون بیاد اول میاد به روترتون، اول میاد به روتر شما میرسه، بعد روترتون تشخیص میده که آیا بفرسته داخل یا نفرسته و اون روتر شما میشه دیفالت گیتوی من. مثلا من اینجا بیام، این شبکه منه تا اینجا، بذارید من یه دونه میشه نقاشی کرد. خب میشه نقاشی، این میشه شبکه من که میشه شبکه لن من که شبکه داخلیمه. پیام از اینجا بیاد برسه به روتر، این روتر من چیه؟ دیفالت گیتوی منه. بذارین بنویسمش. خب بچا پس با مفهوم دیفالت گیتوی هم باید آشنا شده باشین. این روتری که یعنی روتر بیرونی شبکه من، اولین از شبکه من میام بیرون، وقتی من از شبکه‌ام میام بیرون به اولین روتری که برسم میشه دیفالت گیتوی من. اوکی، یه همچین مبحثی رو داریم و آره دیگه. و یک مبحث دیگه حالا بهتون میگم، اینکه سوئیچ برای اینکه بفهمه روی پورتش، روی هر کدوم از این پورتاش چه کامپیوتری وصله با چه مکی، میاد برادکستینگ انجام میده. یعنی چی؟ یعنی یه پیامو برای همه کامپیوترها میفرسته و میگه مکاتون رو به من اعلام کنید. برادکستینگ باز اگه گفتم یعنی اینکه یه پیامی برای همه ارسال میشه، مثل کاری که هاب انجام میداد، یه دونه رو برای همه میفرستاد. اوکی، حالا پس سوئیچ من میاد یه برادکستینگ انجام میده و برادکستینگ رو برای همه میفرسته، یعنی عملا رو این پورتش میفرسته، باز این پورت میاد، باز این سوئیچ میاد برای همه پورتاش دوباره میفرسته. اوکی، و میاد میگه که کامپیوترها مکاتون رو به من اعلام کنید. خب کامپیوتری که روی پورت یکی میگه مک من A، این میگه مک من B، میگه مک من C، مک من F، مک من Z و مک من K و اینجوری میاد داخل مک تیبلش ذخیره میکنه. این برادکستینگ داخل سوئیچ همه جا ارسال میشه و عملا برای همه پورتاش ارسال میشه، ولی و هیچ درکی از این نداره که کجا برادکستینگ رو ببنده. یعنی عملا برادکستینگ رو انتقال میده. اگه مثلا 10 تا سوئیچ به هم وصل باشن، 10 تا سوئیچ برادکستینگ رو انجام میدن، این برادکستینگ رو انجام میده برای همه سوئیچ ها ارسال میکنه و سوئیچ های دیگه هم همین رو طبق روال انجام میدن و عملا یک چی میگن فضای پهنای باند شبکم خیلی میره بالا و شبکم اشغال میشه. پس عملا اینجوریه که شبکه ها رو
یعنی روترها رو مثلا 10 تا روتر رو به هم وصل نمیکنن یه راست. اوکی، مثلا 5 تاشو به یه روتر وصل میکنن، 5 تا دیگه شو به یه روتر دیگه وصل میکنن و اون 2 تا روتر مثلا به هم وصل میکنن. یه همچین حالتی داره و این گونه. خب و برای چی به روتر وصل میکنن؟ چون روتر برادکستینگ رو اجازه نمیده انتقال پیدا کنه. مثلا فرض کنید این میاد برادکستینگ انجام میده، خب برای اینکه بفهمه مثلا خودش برادکستینگ انجام میده که بفهمه هر پورت چه مکیو داره. اوکی، و اینو باز برای این میفرسته و اینجوری هی شبکه‌ام اشغال میشه و فضای پهنای باندم میره. من همش دارم میگم فضا، بعد میگم پهنای باندم میره بالا. ولی اگه من بیان این وسط یه دونه روتر قرار بدم، این وقتی برادکستینگ رو انجام میده اینو برای روتر میفرسته، ولی با روتر اجازه ادامه برادکستینگ رو نمیده و همونجا میگه خفه شو ببند و همونجا عملا میبنده برادکستینگ رو و برادکستینگ فقط در همین حد انجام میشه و خب اصولا پهنای باندم اونقدر نمیره بالا و اینم حالا جداگانه برای خودش انجام میده و این باعث میشه که شبکم کمتر اشغال بشه و آره. پس اینم فهمیدید که حالا روتر از برادکستینگ اجازه عبور نمیده، یعنی اجازه نمیده برادکستینگ ازش عبور پیدا کنه مگر در شرایطی که حالا خودمون کانفیگ کنیم که مجبور باشیم برادکستینگ رو انتقال بدیم. خب بچه‌ها اینم بود از این ویدیو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. توی ویدیوهای بعدی سخت افزارهای دیگه کامپیوتر رو یا شبکه رو بهتون توضیح میدیم، فایروال ها، IDS ها و IPS ها و احتمالاً با فایروال ها که یه کاری بکنیم. حالا IDS و IPS رو نمیدونم، اگه بشه حتما باش کار میکنیم. حالا با فایروال مثلا خود ویندوز یه کارایی میکنیم و بهتون آموزش میدیم و آره حتما ویدیو آینده ما رو از دست ندید و 100% بعداً کارهای عملی تری خواهیم داشت. الان فقط مفاهیم شبکه رو باید بفهمید و الان عملا نمیتونم مثلا کاری رو براتون انجام بدم و آره بعداً حتما چند تا مثلا کار عملی هم با هم انجام میدیم و امیدوارم که در کل مفید بوده باشه براتون. و یه چیزی هم من بگم، حالا اینجا هست بعداً قرار بود دربارش توضیح بدم، این که ما خب مثلا خیلی از جاها روی سویچ حملاتی رو انجام میدن. خب یه دونه از حملاتی که ما میتونیم مثلا انجام بدیم اینه که خب سویچ یه حافظه‌ای داره دیگه و وقتی اون حافظه‌اش پرشه اصولا میگن اوورفلو کرده. خب یعنی که پر شده و در این صورت وقتی مثلا با یه کامپیوترم به سویچ یه عالمه پکت میفرستم، این سویچ یک حافظه‌ای داره دیگه، یک جایی داره. وقتی از اون حدش بگذره سویچ عملا اوورفلو میکنه و مکانیزمش رو از دست میده و عملا مثل هاب میشه. یعنی چی؟ یعنی یه کامپیوتر A من میخواد به کامپیوتر F من بفرسته، این سویچ چون مکانیزمش رو از دست داده و یه عالمه پکت براش فرستاده شده دیگه نمیتونه فکر کنه و عملا هیچ حافظه ای نداره و این پیام مک ای من برای همه ارسال میشه. اوکی، و عملا میشه هاب. این یه دونه از حملاتیه که انجام میدن. مثلا این میخواد خب ببینه که این مک بی من، کامپیوتر من با مک بی من میخواد ببینه که مک ای من برای مک سی من چی میفرسته. این میاد کلی پیام به این سویچ میفرسته تا سویچ رو مختل کنه و وقتی سویچ مختل بشه به هاب تبدیل میشه و عملا این بخواد به این مک ای من بخواد به مک سی من پیام بفرسته، برای بی هم ارسال میشه. چرا؟ چون سویچ من به هاب تبدیل شد و عملا مکانیزمش رو از دست داده. این یکی از حملات خیلی ساده است که حالا انجام میدن، گفتم بگم، حالا بعداً 100% با هم عملیشم. و در کل آره دیگه امیدوارم مطالب مفید بوده باشه تا اینجا و بچه‌ها حتما از ما حمایت کنید تا ویدیوهای خفن‌تری براتون بذاریم و تا ویدیوهای آینده بدرود.